Today we are talking about SMART goals. با عرض درود و احترام امروز در رابطه با اهداف هوشمند می‌خوایم صحبت کنیم. So what are goals? اهداف هوشمند چی هست؟ چه چیزایی هستند؟ A goal is a target or objective that you are trying to reach, achieve, or accomplish. یه هدف هوشمند اون نقطه توجه یا هدفیه که یک شخص قرار میده برای دستیابی به اون و یا موفق شدن تو اون زمینه. SMART is an acronym in English and acronyms, like the first letter of each word stands for something. And so SMART is like practical, but also the letter like SMART also symbolize other things. تو زبان انگلیسی اسمار یا هوشمند هر کدوم از این حروف یه کوتاه شده یه کلمه بزرگتر هستن که با همدیگه ارتباط دارن و معنی جالبی داره. حالا تو فارسی به این صورت نیست، ولی خب الان بررسی میکنیم اون معانی رو در زبان انگلیسی. So this is what it stands for in English. I recognize that it doesn't transfer into Farsi. الان چک میکنیم اون معنی که داره تو زبان انگلیسی و حدس میزنن که به زبان فارسی اونجوری نیست که صحیح هست. Okay, so the S stands for specific. اون S برای به معنای خاص معنی میشه. M stands for measurable. M برای قابل اندازه گیری هستش. A stands for achievable. A برای قابل دست یافتن هستش. R stands for realistic or recorded. R برای واقع بینانه بودن هستش یا اینکه از قبل ثبت شده هست. And then T stands for time bound. و در نهایت T برای اون بازه دارای بازه زمانی بودن هستش. So for specific, if you're like, this could be for anything. Like I'd written this once and my goal had been like, I want to swim the English Channel. And then I outlined like what all that would look like and like made like a SMART goal for it. But for you, in regards to finding a job, I'll kind of like outline that with different examples. تو مورد اول که خاص هست، این میتونه خیلی توضیحات دقیقی در رابطه با یه هدف خاص باشه. به فرض مثال برای ایشون این بوده که یه شبکه انگلیسی زبان رو حالا باز باشن یه راه اندازی کنن. حالا برای ما تو زمینه کاری میتونه فرق داشته باشه، متفاوت باشه، ولی خب اون موضوع کلی این هست که یه مورد خاص رو شما انتخاب میکنین و طبق اون برنامه‌ریزی میکنین. So it doesn't necessarily like, I want to communicate this. It can be for everything in your life that you're trying to set a goal for. It doesn't need to specifically be a job. That's just what we're using the examples for. و برای اینکه شفاف سازی بکنیم، این خاص بودن موضوعی که داریم مطرح میکنیم فقط برای پیدا کردن کار نیست، میتونه برای هر چیزی تو زندگی شما باشه. یه چیز خاصی رو مد نظر قرار میدین و طبق اون برنامه‌هاتون رو قرار میدین، برنامه‌ریزی میکنید. So first you want to ask yourself, well, these are just some clarifying questions like who, what, when, where, why, and how. برای اینکه این شفاف بشه چند تا سوال رو همیشه از خودتون نیاز هست بپرسین که چه کسی، چه زمانی، چه وقتی، کجا و چطوری. So who would be like I, like myself, or like in this case you, am looking for a job. That would be what. Where? Probably in Glasgow. When? That like a time. And then like why, like your reasonings for wanting the job, but also being specific in terms of like, these are my skills and like these are jobs that line up with those skills. So I want to find a job within my skill set. اگه بخوایم اینو بررسی بکنیم، اون چه کسیش رو شامل میشه که میشه شما قصد چه چیزی رو دارین، میشه پیدا کردن کار در چه جایی
میشه اون محل زندگیتون برای ما گلاسکو هست، در چه زمانی، حالا اون بازه زمانی که مد نظر دارین و آیا و چرا که شما قصد انجام اون کارو دارین، برای حالا درآمدتون، برای امرار معاش هست و این میتونه برای هر چیز دیگه ای قرار بگیره، ولی خب اینجا فقط برای پیدا کردن کار هستش. Be specific about like what you enjoy doing, things you don't enjoy doing, and then look for jobs from there. And in being more specific, you are able to narrow down from like 100,000 choices to like 10 that are more realistic if you're applying for jobs and able to do that. با توجه به تمام این موارد، اگه این سوالا رو از خودتون بپرسین، میتونین شفاف سازی کنین که چه کاری به درد شما میخوره و چطوری میتونین به اون برسین. و این خیلی مهمه که بیاین به طور خاص هر قسمت رو موشکافی کنین، ببینین دقیقاً چه چیزی رو میخواین انجام بدین، چه کاری رو میخواین پیدا بکنین. اگه برای موضوع دیگه هست، برای چه قسمتی میخواین اون قرار بدین. این که به طور خاص ریز بشیم و جزئیات رو ببینیم به ما کمک میکنه که خیلی راحت‌تر اون چیزی که با توانایی ما، با مهارت‌های ما هماهنگی داره، به قول معروف بهش دست یابیم. The next thing is measurable. So these are like specific criteria that help you to measure your progress towards accomplishing that goal. مورد بعدی قابل اندازه‌گیری بودن هست که به طور کلی بخوایم توضیح بدیم، یه سری موارد و چیزایی که شما جمع آوری میکنین به عنوان سنگ محکتون که مشخص باشه و طبق اون پروسه و اون پیشرفتتون رو باش مقایسه میکنین و اندازه‌گیری میکنید. So for you, if you are only Farsi speaking and applying for jobs in the UK, it's going to be significantly easier for you to find jobs if you speak English normally. And so if you are learning English and practicing, it's easy to get discouraged because from the day to day, you don't really see your progress. But like when you talk to other people after having not seen them for a month, they're like, wow, your English is really improved. And you're like, oh, and it's encouraging. So for you, a good way to measure your progress in regards to like doing things that are going to help you in your job search process is to make like a little smiley face chart or something. And like on a scale of like frowny face to super smiley face, how do you think your progress is going? And if it's a super frowny face, then start there. And then you're able to measure your progress and how you're doing. برای شما به عنوان یه فارسی زبان اگه داخل انگلستان میخواین مشغول به کار بشین، خب خیلی راحت‌تره که زبان انگلیسی صحبت کنیم، ولی خب اگه صحبت نمی‌کنین و دارین تمرین میکنین که یاد بگیرین، شاید این یه خورده باعث بشه که انگیزتون رو دست بدین، یه خورده ناامید بشین. ولی چرا که شما شاید موقع تمرین متوجه نشین چقدر پیشرفت کردین، ولی خب وقتی که بعد از 1 ماه، بعد از 2 ماه با یه شخصی که ندیدینش صحبت میکنین، متوجه میشن که چقدر شما پیشرفت کردین. و برای اینکه حالا اون مسئله متوجه شدن این پیشرفت خودتون رو بتونین برطرف بکنین، میتونین یه جدول درست کنین با حالا چهره‌های مختلف، خیلی خوشحال، خیلی ناراحت، و به خودتون یه اندازه بدین که آره خیلی خوشحالم با این قسمت چون میتونم خیلی خوب صحبت کنم، خیلی ناراحتم. با توجه به اون جدولی که درست میکنین یه جوری برای خودتون یه سنگ محک میسازین که باش پیشرفت خودتون رو مقایسه کنین و اینجوری باعث تشویق خودتون میشه. Another really practical way of measuring it. Now, I think, Hadi, is this correct? Like, you do have to pay a fee to take like the ISIL exam, like is that what it, or the IELTS? Yeah. Like the English language test. Okay. Yeah. So like that's a more expensive option. But if you test yourself like once a year until you have like proficiency, like or like every half a year, like you're just gonna okay, like where am I at now? And like that's kind of like an unbiased opinion of your progress and helps you benchmark that way. یکی دیگه از راهایی که شما میتونین خودتون رو محک بزنین، یه خورده هزینه بردار هست برای امتحانای آیلتس که در واقع
امتحانی هست که مشخص میکنه سطح زبان شما در چه حدی هست و شما میتونید این مدرک هم دریافت کنین. شاید سالی یه بار این کار رو انجام بدین، ببینین پیشرفتتون در چه حده. این یه جورایی میتونین خودتون رو محک بزنین و پیشرفت خودتون رو ببینید. And then another practical way, like it can get discouraging in the job search process, but if you apply to a bunch of different places, there will be a bunch that you don't hear back from. And then you'll keep searching and you narrow down your search because you're getting more specific. And then you'll get to the first round or second round of interviews, and it might still be a no, but because you're moving further, you're still able to see the progress. And so it's a little bit less discouraging. اگه بخوایم به صورت عملی بهش نگاه بکنیم، تو مراحل پیدا کردن جاب شاید شما جاهای مختلفی تقاضای کار بدین، اصلا ازشون هیچ اطلاعی نشه، با شما تماس نگیرن و یه خورده ناامید بشین. ولی خب اگه این کار رو ادامه بدین، بعد یه مدت شما این یه مرحله مصاحبه میگیرین، شاید مصاحبه مرحله اول رو قبول بشین، مرحله دوم باشه. به همین صورت چندین بار که انجام می‌بینید خودتون متوجه میشین که چقدر پیشرفت کردین و اون مراحل پشت سر رو گذاشتین. And then the next thing is achievable and attainable. And is it impossible to achieve? Going to the moon at one point would have been impossible to achieve without technology, like things like that. So, do you have the resources and the capabilities to achieve your goal? And then have others done it successfully before? And the answer, at least to finding a job, is yes. مورد بعدی قابل دستیافتن بودن هستش، که اینکه قابل دسترسی باشه و اینکه غیر ممکن نباشه. آیا کسی قبل از شما این کار رو انجام داده یا نه؟ آیا شما اون منابع و توانایی‌هاش رو دارین که انجام بدین؟ مثلا برای رفتن به ما این خیلی مسئله خیلی بزرگ و سختی بوده، کسی انجام نداده بوده، چندین مرتبه امتحان شده، ولی خب دستیافتنی. الان اگه بخوایم مقایسه کنیم میتونیم ببینیم آره این انجام شده، پس غیر ممکن نیست. سعی کنیم اون اهداف یا اون چیزهایی که تو زندگیمون انتخاب میکنیم غیر ممکن نباشن، برامون قابل دسترسی باشن با توجه به مهارت ها و اون مواردی که ما داریم و میتونیم کسب کنیم. Something I will say with achievable, most things are achievable, but it might be you getting in your own way. So for like me, I could definitely learn German if I spent enough time doing it, but I really haven't done a lot to like learn German other than downloading like the Duolingo app on my phone. I'm not gonna like learn German just from having the app on my phone. I need to go in each day and practice and set steps to improve. تقریبا خیلی از چیزها امکان پذیر و قابل دسترسی هستن، ممکن هستن. به فرض مثال من اگه بخوام زبان آلمانی رو یاد بگیرم، نیاز هست که تمرین بکنم، نیاز هست که هر روز خودم به قول معروف به جلو هل بدم و از موارد مختلف استفاده کنم. مثلا اپی که روی گوشیم نصب کردم از اون استفاده بکنم، بتونم یاد بگیرم. با تمرین کردن این کار امکان پذیره. ولی خب اگه من فقط اونو نصب کنم روی گوشیم و ازش استفاده ای نکنم، این هیچ وقت اتفاق نمیفته، امکان پذیر نیست. I think the biggest hurdle for achieving stuff is sometimes just like making it your priority and then structuring what your week looks like so that like visually if you were looking at your calendar you're like this is when I'm going to practice this skill. یکی از چیزهایی که باعث میشه یه هدف، یه خواسته امکان پذیر و قابل دست یافتن بشه، اینی که اونو در اولویت قرار بدیم، داخل تقویممون اونو مشخص بکنیم، جای مختلف اونو بنویسیم. وقتی که میبینیمش یادمون بیاد آره این قسمت اولویت منه، باید روش تمرین کنم، باید روش وقت بذارم و این باعث میشه که ما بهش دست بیابیم. Then is it realistic and recorded? I don't know the statistics of this. Mike has said them before. You're significantly more likely to accomplish your goal if you tell somebody about it, because it's like accountability. And sometimes I think people are afraid to tell their goal because they're like, what if they think it's a stupid goal? But then also like recording it, like if you write your goal on your mirror and you see it every day, it's present in your mind and you're more likely to achieve it.
مورد بعدی واقع بینانه بودن هست و مواردی که از قبل ثبت شده، به این معنی که یه اشخاصی قبل از ما اون رو انجام دادن، اسناد و مدارکی هست که نشون میده اینها امکان پذیر هستن و اون بالفرض مثال اینکه بیایم اهدافمون رو به شخص دیگه بدیم، این خیلی کمک میکنه، چرا که خودمون رو یه جورایی متعهد قرار میدیم، اون شخص به اون یادآوری میکنه، یعنی که اگه جایی بچسبونیم هدفمون رو، اون رو دوباره میبینیم، یا اینکه اگر بررسی کنیم ببینیم با توجه به زمان و منابعمون آیا میتونیم به اون دست بیابیم، اینو کمک میکنن. و در نهایت اینکه از اینکه با دیگران به اشتراک بذاریم اهدافمون رو، نترسیم، چرا که اون خودش کمک کننده هست، نترسیم که شاید نتونین انجام بدیم. Have you structured your day in a way that saying you want to find a job or apply to a college, but like don't have the language skills behind it that it'll be like realistic quite yet? Then it could still be a goal, but it might just not be like a right now goal. You might need to adjust a few things but keep it as your goal. اینکه بیایم ببینیم واقع بینانه هست، بررسی کنیم با منابع و توانایی که داریم. به فرض مثال اگه میخوایم کالج ثبت نام کنیم، آیا زبان انگلیسیمون انقدر قوی هست که بتونه اون رو حمایت کنه، یا اینکه نه نمیتونیم از پسش بر بیایم. شاید امکان پذیر باشه، یعنی غیر ممکن نیست، ولی خب برای یه زمان دیگه. So yeah, back to like my goal that I'd kind of joked about at the beginning of swimming the English Channel. Definitely a goal, and it's a bucket list item that I'd like to check off. But I like, because of COVID, I can't actually swim in pools right now, so it's not necessarily realistic for right now. اگه برگردیم به هدف قبلی من که من اشتباه ترجمه کردم، این بود که میخواستن شنا کنن داخل کانادا یا رودخانه انگلستان، ولی خب الان به خاطر کووید امکان پذیر نیست، یا اگه بخوام برن استخر اونم به قول معروف یه جورایی سخته، امکان پذیر نیست، به خاطر که واقع بینانه نیست، کووید محدود کرده. Yeah, so some benefits from writing down your goals. It boosts your motivation. It helps you improve your focus. And part of that is because you're like, oh, this is the goal. Does this align with my goal? And you're like, oh, no, it does. Okay. Because of that, like, it reduces your stress levels. It allows you to break your big goals into small goals. And then by like eating bite by bite, you're like able to achieve the big goal. And then it also helps you track your progress. اون فوایدی که نوشتن هدف شما به صورت مکتوب داره، میتونه افزایش انگیزه شما باشه، تمرکز بیشتر شما باشه، کم کردن استرس شما باشه، و همینطور با تجزیه و تحلیل کردن هدفتون و به قسمت‌های کوچکتر تبدیل کردن، چون میتونین یواش یواش پیش برین، یه لقمه کوچیک هر بار بردارین و اون رو انجام بدین و اینجوری شما میتونین هدف بزرگتر رو با موفقیت پشت سر بذارین و در نهایت به شما کمک میکنه اون مراحل و پروسه رو بتونین بررسی کنین و به قول معروف یه نگاه کلی بتونین داشته باشین که چه کاری شروع کردین و به کجا رسیدین. And then this is a pro tip I kind of said, like writing your goal in your bathroom mirror so you see it every day. And then also telling people, not people who are going to be like, oh, you didn't actually do that, or like who are going to discourage you, but people that you trust who are going to be there to encourage you when you have a bad day and hold you accountable and remind you like it's just a bad day. Bad days happen, and like give you the encouragement to keep going. و اینجا میخوایم به یه سری نکات خیلی حرفه‌ای اشاره کنیم که مورد اول نوشتن اهدافمون روی کاغذ و چسبوندنش جایی مختلفه. مثلا اگه داخل سرویس بهداشتی میریم یا داخل اتاق میریم، روی آینه میبینیم اون نوشته رو، یادمون میاد که این هدفمونه، باید براش تلاش کنیم. یا اینکه اگه به دوستمون اونو میگیم، اون دوستی که بیاد ما رو حمایت کنه، نه اینکه ما رو مسخره کنه، ناامیدمون کنه، دوستی که ما بهش اعتماد داریم به اون بگیم، میتونه ما رو یه خورده تشویق بکنه هر موقع ناامید هستیم و باعث پیشرفتمون بشه.
So the last thing is time bound. So like giving yourself a deadline really helps you stay accountable, and it also helps you like benchmark, okay, we're going to do this by this time, and break that goal into smaller bits. So give yourself a deadline, even if it's just like, I'm going to take the IELTS exam a year from today, or like around this time next year, and give yourself a date, look at the classes, register, and then in registering for it, you're more likely to actually achieve it. و در نهایت بازه زمانی که مشخص باشه کی و در چه زمانی ما میخوایم اون هدفمون رو دست بیابیم. به فرض مثال اگه شما برای خودتون یه تاریخ بذارین که تو این تاریخ میخوام به این هدف دست بیابم، این باعث میشه که همونجوری که به تاریخ نزدیکتر میشین تلاشتون بیشتر بشه و مطمئن بشین که برای اون زمان شما آماده هستین. اگر قراره بیاین آیلتس رو امتحان بدین، تاریخش رو بدونین که آره این تاریخ امتحان من هست و با توجه به اون عمل بکنین، میتونه به شما کمک بکنه و شما رو یه جورایی تشویق و اجبار کنه که بتونین اون هدف رو با موفقیت پشت سر بذارین. Here is like a little map. You can print this out and figure it out for all of your in-person goals. اگه میخواین برای خودتون اینو پرینت بکنین، این یه جدول یه جدول هست که شما میتونین تو اون قسمت‌های مختلف این هدف هوشمند رو مشخص بکنین و توی موارد مختلفش استفاده کنید. For links to like career assessment tests and like job aptitude tests, like for more specific indicators of like careers in Scotland that might be compatible with skills that you already have, but they might just have a different name for. Like in America, we'd say like a construction worker, and here it would be a joiner. So it's just like learning the terminology. But if you take these career assessments, it will help you kind of narrow down fields that you're good at. And for myself, like I took these and it gave me like business and entrepreneurship all at once. So I'm like, okay, it definitely like it's accurate in that it narrowed down like what I do have skills for. So I would recommend it. Try them and then let us know by commenting or emailing us the video in the YouTube description link, and letting us know like what kind of ones you found. And if you do already have a job, did it line up with the one that the career test recommended? So just let us know. و نهایتا اگر مطمئن نیستین که چه مهارت‌هایی دارین، این دو تا لینکی که پایین می‌بینین میتونین روش کلیک کنین و برین اطلاعات بیشتری دریافت کنین. اینجوری هست که آینده کاری شغل‌های مختلف اونجا توضیح داده. اگر بالفرض مثال اینجا نجاری بهش میگن، جای دیگه اسم دیگه ای داره، اون اسما رو یاد میگیرین و براتون واضح میشه که آینده کاریتون چیه، تو کدوم زمینی به درتون میخوره کار کنین. و نهایتا به ما هم اطلاع بدین که چطوری پیش رفته. اگر کمک میخواین، اگر فکر میکنین مفید بوده، به ما ایمیل بزنین، داخل کامنت یوتیوبمون بنویسین که ما ببینیم اون پروسه، اون تاثیر چطوری بوده و تلاش بر بهبودش داشته باشیم. And then if you want to connect with us, here's how. و در نهایت اگه میخوایم به ما در تماس باشین، یعنی در ارتباط باشین، میتونین از مواردی که ذکر شده استفاده کنید.